آلوچا دیگه نزدیک رسیدن دوستان عزیز میبینید. امروز چهارشنبه 17 جوزا است. با آسمان صاف، هوای خیلی زیبا. 17 جوزا و سر زدیم دوستان عزیز به طبیعت زیبای فصل بهاری. با سلام و وقت بخیر دوستان عزیز، خوش آمدید به یک ویدیوی تفریحی دیگر من. امروز چهارشنبه 17 جوزا است. با آسمان صاف، هوای خیلی زیبا. 17 جوزا و سر زدیم دوستان عزیز به طبیعت زیبای فصل بهاری. بعد از یک هفته آسمان ابری و بارندگی، امروز دیگه هوا خیلی زیبا و آسمان صاف است و سر زدیم به طبیعت. تصاویر زیبای طبیعت داشته باشیم و دوستان عزیز لطف کرده شما ما را همراهی کنید و این طبیعت زیبا دیدن کنید. ویدیو را تا آخر ببینید باشید. می‌بینید دوستان عزیز آلوچه است. آلوچه دیگه نزدیک رسیدن دوستان عزیز می‌بینید. هم زیرشون خیلی ریخته. چنانچه می‌بینید دوستان عزیز.
میبینید خیلی آبی و قشنگ است. و گلام میبینید که گلای مرسل است.
بادای موسیقی هست. دوستان عزیز چنانچه از ویدیو خود کانال سابسکرایت یادتان نره تا یک برنامه و یک ویدیو دیگر هم شما جان و عزیز من میسپارم و وقتتان خوش. خدا نگهدار.